کاش اینو نمی‌بست. این الان اون گپیه که ما دنبالشیم دیگه. دقیقاً. معاملتون اگه بازه لپتاپتون رو میتونید ببرید تو خونه و آخر شب بهمون بگید چی شد. ما دیدیم این مثلا داو جونز ازک چیزی نمیده، گفتیم بریم رو نفت و طلا و اینا. شکل ببند دیگه بابا. خستمون کردی آقای حسینی. کردی دیگه. چه وردش آخه از این بازار چی میخوای؟ ATR 11 هستن. 7 6 سی. 5 4 3 3 2 1. تمام. نظر چیه؟ من نظری دیگه ندارم. واقعا چه امثال چه استعدادهایی دارن حیف میشن، حالا تو هر کاری. واقعا. چون یه جمله ترامپ داره میگه آدمای موفق پوینتشون سر تالریتشونه، سر اون تاباوریشونه و فکر میکنم حالا تمام کسایی که تو برنامه ما شرکت کردن هر کدوم یه پوینتی داشتن و فکر میکنم این پوینت دقیقاً مظهرش در بین افراد میتونه شکرالله باشه، میتونه خود خانم قلیچخانی باشه با توجه به اون جلسه اول، آقای شیخیان همینطور تو این پوینت. حالا باز موضوعای دیگه‌ای که داشتیم هر کدوم از افراد چیزهای خاصی دیدیم. مثلا من فکر میکنم خانم علیزاده توی کنترل مولتی تاسک بودن جدی دارم میگم، خیلی ایشون تو این قوی ترن. خود این یه پوینت روانشناسیه که شما بتونی به هم نریزی. ایشون هم دارن، تو دوئل ازشون دیدیم چون اونجا باید توضیح میدادن و به نظر من اونجا هم یک آرامش و کنترل چند وجهی عجیب غریبی داشتن. نه جدی گفتم، حالا فارغ از بحث سلامت باشی. ممنونم ازتون. اینا همه پوینت دیگه. من همه امیدم به اینه که بیننده اینها رو ببینه. ما نیومدیم یه برنامه برای شوخی ضبط کنیم، شاید حالا وسطش بخندیم، ولی دونه دونه این کارها، این چیزهایی که ستاپ کردیم، مدلی که ساختیم هدف داشت که ببینید و در موردش فکر کنید. نیمه ریز گرفتم، یه اینو گرفتم ولی ترسیدم بستمش. بذار چی تو ببینم. نمیخوام، خودم هم نمیدونم، نمیخوامم بدونم. جریمه میشه. این نگاه کاش اینو نمیبست. نظر چیه علی؟ نه درست. یه سوال. این الان اون گپیه که ما دنبالشیم دیگه. اونا رو کاش اینو نمیبستمش که ولی خوب بود، بازم خوب بود. جنس گپ جنس کاش عجب. اگه بزرگتر بود جنس گپه میشد سرعت. چی شدی تو کجا رسیدی؟ بازه جان چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ نه این میدونی چطوری میره دق میده، اینطوری میره ولی بالا. نه سوال چکش کنم ببینم. کمتر از 10 دقیقه، ببخشید بیشتر از 10 دقیقه دیگه تموم میشه. اینو اگه میزدن الان، ولی خب ببین شبیه چیزم شده. البته حالا من با اینا کار نمیکنم. تریدر هیجان نداره دیگه. میگم اون سلی که می‌خواستی بگیری، من با این چیزا کار نمیکنم، ولی ببین اینو زده. ولی جدی همین هم که گفتی پوینت اون میومد پایین. بالاخره جایزمون خودمونیم، رقمش رقم کمی نیست، خیلی زیاده. درست. این طرف یه بار دو بار میاد اینجا، حالا چه اون موقع که $2000 بود چه الان $1000 زیاده. بله. ولی ما هیچ وقت ندیدیم کسی هیجانی شه. هیجان دیگه آخه واسه یه تریدر معنایی نداره که بگم. یعنی واقعا فکر میکنم که آدمی که درست اینجا کار کنه دیگه هیجان واقعا براش معنی نداره. واقعا درستش هم همینا. آره به قول سقراط میگه آن کسی که میداند درست چیست نادرست رفتار نخواهد کرد. اینم همینه دیگه. به به. حتی خود شما هم اون قسمت که تشریف آورده بودید بله منفی شدی. چی شد؟ یه چیزی شد. آره من منفی شدم. ولی اگه ما نمودارتو نمیدیدیم و فقط صورتتو صحبتتو میشنیدیم اصلا نمیشد فهمید که این آدم انگار منفی شده. درست. اینم بازی پوینته. بله. بدون تعارف پیدا کردن مهمون برای من سخت بود. خیلی من سر گزینش افراد برای شرکت تو مسابقه اذیت شدم، ولی به مرور که جلو رفت به جز یک نفر که نمیگم کیه چون دارم بد میگم، بقیه رو واقعا مطمئن شدم که یعنی موقعی که اومدن و کار کردم مطمئن شدم درست انتخاب کرده بودم. از این نظر که خب من مصاحبه گذاشتم، ریپورت خواستم که آدمای حرفه‌ای و درست رو بیارم. به غیر از یک نفر که ریپورتش بود مثبت بود، همه چیش درست بود، ولی وقتی اومد اینجا علی جان دیدم نه
با اینکه مثبته ولی انگار هنوز به اون درجه از حرفه‌ای نرسیده. پوزیشن سل داره بمیده. بقیه واقعا به نظرم خیلی تند و خوشحالم تیز از باید انتخاب. بدی. البته من تیپی یک میتونی اینقدر چیز بزرگ نمیبینم ولی با توجه توجه به این حرکت فکر نمی‌کنی بریزه. سب کن. عزیزم 8 دقیقه دیگه. فکر میکنم رنج بمونه. من میدونی چی رو میبینم؟ این بالا رنج بمونه. خیلی به این دارم فکر میکنم. آها بر اساس اون دارم کف رنج رو دارم میگیرم. آها ولی من یه دونه اینجا اینو نگرفتم، یه دونه اینو نگرفتم، آره اصلا نزدم. اینجا به پوزیشن میداد. نگران نباش من خوب گرفتم امروز. نمودارمون بذاره درست در بیاد. 4 تا نمودار درست حال میده ولی اگه بزنه اشتباه در بیاد دیگه هر کاری هم کردم امروز میپره. ولی بعد از این احتمالش هست. هفته پیش هم اگه قوی هفته ببنده. پیش شدم نزدیک 9000 تا 1000 یه ذره بیشتر شدم. نگران نباش تو کار خودتو درست مدیریت کن. حله به نظر من فکر کنم من دیگه چیزی الان بهم نمیده اصلا بخوام من بگیرم. من فکر کنم زمان نمیرسه که این خب استاد گفت اگه معامله باز باشه میتونیم باز نگه داریم. خب نتیجه مشخص نمیشه. خب بعد از اینکه بسته شد دیگه این اصلا شاید 10 معاملتون اگه بازه لپتاپتون رو میتونید ببرید تو خونه بعد آخر شب بهمون بگید چی شد. استاد اگه معامله باز بمونه چی میشه جریان؟ استاد اومد. حالا فعلا این چند دقیقه رو صبر کنیم. این که دیگه نمیده. دیگه نگیره. فکر کنم تو شکرالله به نظرم خدایا. ببر. یا یه دونه یک تا هم بگیری دیگه تو این میره. شکرالله. جونم. کمتر از 6 دقیقه مانده به اتمام برسد این بازار. من باز میذارم پوزیشنو. باز میذاری؟ آره چرا؟ من باز رو کدوم نماد گرفتی حالا اونو بگو. طلا. طلا؟ آره طلا. طلا باشه؟ طلا. ما دیدیم این خارج از وسط داو جونز آزمون نزدیک چیزی نمیده گفتیم بریم رو نفت و طلا و اینا. شیطون بلا طلا. جدی که نگفتیم قاعدتا. نه نه سر کارشون داریم. خب ATR اومد رو 11 اصلا. یعنی همینجوری داره حجم میاد پایین نه؟ آره. گفته بودم. مشخصه. این تایم تموم شه معاملاتتون رو باید ببندید. اصلا چند دفعه دقیقه قبل دیگه؟ گفتم میتونه باز باشه الان معنی واقعا نداره. 5 دقیقه دیگه اینو میبندم هر جا. تو این 5 دقیقه نگاش کن دیگه. حواس. منم فکر نمی کنم دیگه من کارم کردم. دیدی تو همین 5 دقیقه کندل زد. آره. دیدی عمرت شد. جدا؟ دیدی. ممکنه. میگم صبر کن. خیلی پیش میاد. دیدی. اکثر اونجا اگه اینطوری وارد- میزنم میفته واسه آقای نیمه دوم فراشانی. مثلا واسه ساعت 8 به بعد. آره اون مدلی دقیقاً. که میگیری رو تایم فریمی که میگیری تا اون سرج اولش رو بزنه و بره برگرده. خیلی تیزه مال تو. عزیزم چهار دقیقه دیگه. شکرالله ببند دیگه بابا. خستمون کردی آقای حسینی. کردی دیگه. چه ورزش آخه از این بازار چی میخوای؟ ATR رو 11 اصلا خیلی هم خون سرده. نه اصلا ترکیدیم از آب خوردیم. این پوزیشن باز کردیم این آب خوردیم. به نظر بعد از تایمی که اینو کلوز میکنیم این این میره بالا. بالایی خوب میده.
شرکت کننده کمتر از 3 دقیقه وقتی دیگه. اینو گیر میکنه دیگه برجام میکنه. کمتر از 3 دقیقه دیگه. کمتر از 3 میفته واسه- دقیقه. ATR هم داره میاد پایین. من رو 10. الان رو سودی ببندش دیگه. اگه فکر میکنی اینطوریه ممکنه یاد به ما باشه بعد نخوره. از تموم شد عکسشو بدی که نتیجه نشون بدیم نتیجه معاملات اگه تا اون موقع بسته نشد. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم؟ از این بهتر. اصلا یه 5 دقیقه به اون وقت بدین سر داو جونز رو بگیریم. اگه اونجوریه پوزیشن شوکرولو هم بازه. جدی میگی؟ بهشون وقت میشه داد. جدی داری میگی؟ نه شوخی نیست. 1 دقیقه داریم. من دارم فکر میکنم یه دونه دیگه بذارم ولی نمیذارم. اگه با هم توافق کنید میخواید 10 دقیقه تایم رو اضافه. نه دیگه دست شما درد نکنه. ترسیدن. به نظرم اوکی همین ببندش. سر همون تایم چیه؟ هر سر سر بود. تایم. آخه میترسم بیاد پایین تو این تایم. البته خب تهش این- کمتر از 1 دقیقه. دیگه هر چی می‌خواسته بشه تا الان شده دیگه آقای حسینی. ما کلا 40 دقیقه میشینیم، 20 دقیقه بذار هم من اضافه اینا- کاریه. این عکسشو بذارم که اینجا چرا نمیفته. دقیقا همون که گفتیم میره بالا دیگه. اینجا این میره ولی توی چی دقیق تر از اینه فکر کنم. آره همینه. کمتر از 1 دقیقه دیگه. 10 ثانیه دیگه. به جای آقای سعدی گفتم من. 7 4 6 3 5 4 3 3 2 1. تمام. بسته شو. ایزی تمام. خوب بود. شما هم پوزیشن باز خسته ندارین؟ نباشید. نه. همین که تایم تموم شد اوردر من شروع کرد حرکت کردن. فکر کنم نمیخواست بیفته توی تایم مسابقه نتیجهش. یعنی ثانیه‌ای تخمین زدی. خوب بود. به شما من چی که تموم می‌کنی؟ بشه جامپ میکنه. خوبی؟ ما خیلی خوبیم. ما همیشه خوبیم. چی شد رفت بالا؟ ببین چه یک خوبم داره کندل میره. بزرگ زد. به. بریم ببینیم کی برد، چی شد. خب بریم ببینیم کی برد. انشالله که نمیدونید واقعا فکر میکنم. نمی‌دونم. واقعا نمیدونی. نمیدونیم. یه کاری میخوام بکنم. شما بگید موجودی کیو میخواید بدونید، شما بگید موجودی کیو میخواید بدونید. چی؟ آها. جدا بگیم هر کدوممون یا تیممون نه بگیم؟ دیگه اونجوری که میفهمید. یه نفره بگید موجودیشو بگید. من موجودی خانم علیزاده رو میخوام ببینم. منم موجودی یا شکرالله. خب رفت. خانم علیزاده موجودیش 12180. چرا میخندی؟ شکرالله 9668. چیکار کردی تو؟ هیچ کاری در واقع نکردم. خب میمونه نمودارهایی که کشیدی، چون 4 تا تصویر بود 2.5% که میشه $250. چگونگی حرکتش بود 2.5% هم رو هر تصویر کلش بود. جهت کلی مجموعاً شما 10% میگیرید. آها از اون 4 تا. بله. شما 20% میگیرید. یعنی 2000. چه خوشحال شد. خیلی نگران بودم آخه. خب مجموعاً کی برنده شد؟ هنوز نفهمیدید؟ فکر کردم تا اینجاش برسه دیگه خودتون، چون یه نفرتون رو میدید. خانم خب خلیجخانی موندن آقای دیگه. فراشیانی $10,797. آوردی. بله. یعنی همتون تقریبا مثبتی، تقریبا که مثبتی. شکرالله هم اگه زمان میخورد، حالا عکسشو الان بذاره امید، تارگت کن. مثبت آره شده. مثبت میشد. و خانم قلیچخانی $14,200. شما به برد. مرسی. مرسی. به به. من میشه ترسیدم. خدمت شما
مبارک باشه. مبارک باشه. مرسی. مبارک باشه. سلامتی. اینو حتما باید همینجوری ببرید بانک، اون سوراخ کوچیکه یه جوری بود بدید. مرسی دستتون درد من نکنه. مجموعش رو جدا بخونم 2 نفر تیم شما میشه دوربین رو $25000 و $872، تیم شما میشه $23977 بسیار عالی. و خیلی هم اینجوری- عالی. رقابت نزدیک بوده. آره یه بله. رقابت، یه تفاوت بزرگی رو نمودارات ایجاد کرد. شما عین هم کشیده بودید، شما بعضیاشو متفاوت کشیده درست. بودید. هماهنگ تمومه؟ می‌کنین، واریز میشه حسابتون. هر کاری که صلاح بدونید میخواید بردارید، میخواید هر کاری بکنید میتونید که بکنید. دست تقسیم شما بر درد دو نکنه. میشه. ممنون. عدد مسابقه با توجه به احتمال برد شما تعیین میشد. همین. بسیار مبارک مرسی باشه. ممنونم مبارک ازت. باشه. تشکر از شما. مرسی از همگی. ممنون از شکر. شما اینو نندازیم. خیلی نزدیک بودا. و اینجوری. مرسی از شما. ممنون. از تشکر. شما شما. از همه عوامل واقعا. مرسی. مخصوصا اسپانسر. ممنون. مرسی. اسپانسر. یه جمله کلا 2-3 تا جمله گفت. اسپانسر خیلی مهم بود. صحبتی الان واقعا دیگه نداری، الان دیگه. وینزو. الان دبلیو مارکت. کار درست کردیم دیگه. خب بسیار خب، بریم یه گپی با بچه‌ها بزنیم ببینیم چیکار کردن. یکم صحبت کنین چی شد، هم جلسه قبل همین جلسه. بفرمایید. هفته پیش که حالا با توجه به اینکه هم خبر داشتیم هم ساعت 6:30 جناب آقای پاول قرار بود سخنرانی کنن، ولی خب پوزیشن‌های خوبی گرفتم من. با توجه به اینکه تریگر ورود اضافه کرده بودم خیلی خوب بود از نظر خودم. این هفته مارکت اونجوری که میخواستم نبود. درسته پوزیشنم سودده بودش. آره خدا رو مثبت شکر. بودید. آره ولی اونجوری که میخواستم اصلا نبودش، یعنی توی رنجی بودش که اصلا نمیشد روش حساب کرد، نه برای تیپی نه برای استاپم. ولی خب خدا رو شکر تیپی شد جفتشو دیگه، همین. باز مثبت شدید دیگه. آره. این که دیگه اختلاف اما خب بشه. عدد ATR خیلی پایین بود دیگه قطعا. خبر هست میگید یه جور بد میشه، نیست میگید یه جور بد میشه. خبر که من نگرفتم اصلا، چون پاپا به خبر من اصلا نمیگیرم. نه هفته قبل خب بعضیا میگفتن انرژیش خالی شد راه نمیره، حالا الان هم آره که دوباره آقای فراشیانی خب با توجه به استراتژی که داشتن هفته قبل رو نگرفتن، ولی خب من چون حجم برام مهمه هفته قبل خوب تونستم برای بگیرم. ما هم تو مهمه. آره اما این هفته عدد ATR بین 11 تا 13 بودش، خب قطعا یعنی هیچی ولی انگار باز تو مثبت بازار نیست، شدید. ولی اوکی. آره مثبت شد خدا رو شکر. خب سلام مجدد و دانشجوی ما جان. سلام. شما مخلص. چی؟ خب در درجه اول من خوشحالم از اینکه به عنوان یه همتیمی کارم رو به درستی انجام دادم. حالا فارغ از نتیجه‌ای که اتفاق افتاد. شما مثبت بودین؟ بله. خب هفته پیش ما ساعت 5 خبر داشتیم. بعد یه رو به اول بازار نشستیم. خب اون انرژی که تخلیه شد دیگه طبق ستاپ من معامله نمیداد. بعد رفتیم برای ساعت 6. ساعت 6 هم که چون ساعت 5 انرژی تخلیه شده بود و به عنوان قوانین استراتژیم بود که ساعت 6 معامله نکنم، چیزی نگرفتم. عرضم خدمت شما که امروزم که طبق پلن من اتفاق افتاد، 2 تا معامله داشتم و سود شد. باز دیروز اگه میشد انگار بهتر بود. باز دیروز اگر میشد آره بهتر بود، تعداد معاملات هم بیشتر میشد، تونست تو نتیجه کمک بکنه. دیروز بود چقدر میگرفتید؟ دیروز اگه بود هولوش 20% میشد. خب این که تیم بودید نظرتون چیه؟ کمک کردید به هم یا رو اعصاب هم بودید بیشتر یا استرس به هم وارد کردید؟ چی شد؟ این تیم بودنه چی شد؟ خب چون هر دوی شما تجربه مسابقه انفرادی رو دارید، تیمش هم الان داشتید. درست. تیمه که به نظر من خیلی خوب بود و ما همه حسا رو با هم تجربه کردیم، یعنی هم کمک کننده بودش هم استرس‌زا بود، اما در کل اگر بخوام بگم به نظر من کمک کننده بودش، چون که یه جاهای آقای فراشیانی خیلی خوب راهنمایی می‌کردن. حالا با توجه به اینکه ایشون انگار یه مپ کاملتری رو می‌بینن روی چارت، خیلی خوب راهنمایی کردن و انگار از یه استاپ هم منو نجات دادن. مال هفته پیش بود آره، درسته؟ آره. یادمه. یعنی استاپ یه معامله‌ای رو- که استاپ می‌خوردید و تو سود بستید. بله اون خیلی جالب بود و حتی همین هفته هم من آخر بازار ساعت 6:45 طبق استراتژیم باید وارد می شدم، اما آقای فراشانی گفتم وارد نشو.
استاپ میخورد؟ آره استاپ آه، میشدش خب. و من شما وارد چی؟ نشدم. منم موافقم با نظراتی که خانم علیزاده دادن. درست گفتم. امروز درسی داشت براتون، درس متفاوتی؟ این 2 جلسه، حالا نه امروز، هم هفته پیش هم امروز. درس متفاوت چیزی یاد گرفتید؟ قطعاً که خب ما هر روزی که پای چارت میشینیم یه تجربه میشه. حالا خب چه امروز کنار بصری یه کسی بودید که سیستمش فرق داره، مقیاس دیدش فرق داره، در کنار هم بودید. آره خب قطعا همینطوره. با توجه به اینکه اصلا استراتژیامون متفاوته، دیدگاهمون متفاوته و شاید خیلی جاها هم نظر نبودیم اصلا با درست. هم دیگه، اما باز هم خیلی جالب بودش که از استاپ‌های همدیگه تونستیم جلوگیری کنیم با توجه اصلا به همون دیدگاه‌های متفاوتی که داشتیم. و احساس میکنم این تیم تریده خیلی قوی تر هستش نسبت به ترید فردی. شما چی؟ منم کاملا با خانم علیزاده موافقم دیگه. ماشاءالله همه رو کامل توضیح میدید، چیزی بر من مرسی که نمیذاره همش با بگم. من موافق. آره. امروز روز سیستمتون بود؟ امروز برای من روز سیستمم بود. درست، روز سیستمم بود و معامله میداد. شما؟ من نه، امروز روز سیستم هم نبود. و دقیقاً طبق سیستمتون گرفتید؟ شیطنتی کاری نکردید؟ نه من هیچی خارج از استراتژیم نداشتم. دقیقاً طبق همون استراتژی که داشتم تریگرای ورود و همون لحظه وارد می شدم و اوکی بودش. اما خب روز من نبود، یعنی اونجوری که باب میل من باشه نه نبودش. شما هم که گفتید. من آره. خیلی خلاصه. خیلی خلاصه و مفید. طبق پلن معامله کردم، ولی خب یه جایی تو معامله دوم تیپیمو بزرگتر گذاشتم، ولی خب بعدش رو همون یک به یک بستمش دیگه. ریسک بیشتری نکردم روش. صحبتی با هم دارید بکن. همینه که الان میگفتید. شما قرار بود بگی فیلسوفی. آها. یه جمله ای هست که یه فیلسوف بزرگ میگه که تو وقتی توی مسابقه شرکت میکنی، اگر باختی که نباختی، اون ذهنیت برنده مهمه. میگه اگر یه اتفاقی میفته 2 دقیقه قبلش هم همونی که بوده هست، اتفاق جدیدی نیفته. یعنی اگر باختی تو قبلش هم اون $1000 رو نداشتی، بعدش هم نداری. پس روال عادی رو باید ادامه این بدی. ولی حالا دور از شوخی این خیلی پوینت مهمیه. درست. ما خیلی جاها چیزایی که نداریم رو فکر میکنیم داشتیم. یعنی امکان داشتن یک پولی رو با داشتنش اشتباه میگیریم. درست دقیقاً. حالا چه به شکل پراپ باشه که این توهمو میزنن، چه مثلا بیت کوین رشد میکنه، ما فکر میکنیم الان یه پولی رو انگار داشتیم از دست دادیم، ولی به قول شما نداشتیم، چرا من با هول شم؟ درست. الانم همونم، یا یه موقعیت جا میمونه یا بازار حرکتی میکنه که سیستم ما نمیده. این توهم ذهن انسان بین امکان داشتن و خود داشتن نمیتونه تمایز قائل بشه. درست. این به نظر من یه نکته‌ایه که دوباره تو اون مصاحبه اولم من گفتم باعث میشه تو اون ثبات رفتاری خیلی کمک ما بکنه. این دقیقاً. مقایسه نکردنه که واقعا من چیزی از دست ندادم. شرایط یکسان همون چیزیه که قبل بوده. نه حال بد داره نه حال خوب داره. یه ریتم عادی رو باید ادامه بدی و ثبات رفتاری باید باشه. دقیقاً. آره. کارگزاری WM دیگه داره کم کم بانک میشه، از کارگزاری داره فراتر میره. یکی از قدیمی ترین کارگزاری‌ها و یکی از بهترین کارگزاری‌های دنیاست. یه خدمت جدیدی داره ارائه میکنه که واقعاً مثلش وجود نداره. میتونید روی عددی که در حسابتون هست، بلنستون، بدون اینکه معامله بکنید یا کاری بکنید، سود سالیانه روز شمار به شما میده. درصد این سود با توجه به لولی که دارید تعیین میشه که میتونید برید توی کابینتون ببینید. این لولی هم که شما دارید بر اساس حجم معاملاتی هست که تا حالا انجام دادید که توضیحاتشو بهتون میدن. به نظرم خیلی راهکار خوبیه. هم برای موقعی که ما میخوایم دلاری بخریم نگه داریم، میتونیم اینجا نگهداری کنیم که حتی تا سالیانه 2% به ما سود بدن. هم برای اینکه داریم معامله هم میکنیم کنارش یک سودی روی بلنسمون میگیریم. از داخل لینک هایی که داخل کپشن هست ثبت نام بکنید، توی کابین معاملاتیتون گزینش رو میبینید و میتونید فعالش بکنید. اطلاعات دقیق ترش هم میتونید از پشتیبانی بگیرید. تازه ولی به نظر من حتی جالب ترم هستش. خب ما مجبور میشیم روزی که بر روز سیستممون نیسته شد
پوزیشن باز کنیم با این همه استرسی که اینجا هستش، حالا نمیدونم خبری که میادش، سخنرانی که میشه، یه دفعه بازار میریزه. دقیقا من یکی از استاپامو همونجا خوردم که سخنرانی شدش، یه دفعه بازار ریخت. من اصلا حواسم به تایم 6 و نیم نبود. ولی خب باز با همه این وجود وقتی پوزیشنامون سودده میشه، این خیلی حال خوبیه انگار که با همه این عوامل باز ما تونستیم که اون مثبت درصد باشه. احتماله رو در نظر بگیریم، پیش بینی کنیم. این به هیجان من نداشتید، آره اوورترید حس خوبی نکردید، میده. کارهای قمارگونه نکردید، جدی داشتیم واو. کسایی که کردن دیگه. این خیلی بحثه. چون به نظر من مهم نیست که کجا داریم ترید میکنیم، یعنی مهم نیست خونه باشه، اتاق کارمون باشه، یا اینجا تو مسابقه باشه، اینا اصلا مهم نیست. مهم اون چیزیه که اگر شما یک استراتژی رو پذیرفتی که این شده استراتژی شما، اون قوانینی که داره به نظر من باید بهش پایبند باشی. اون ثباته برای ما مهمتر از اون لوکیشن است که توش قرار داریم. اون مهمه. صحبت با هم ندارین؟ هم داشتین هم حرف میزدین. صحبت که چی بگیم به هم دیگه؟ چی بگم که آقای فراشیانی یه جای خیلی به من استرس دادش. استرس خوبی دادم دیگه. بعضی جاش دیگه، ولی بعضی جاش هم خیلی استرس بدی دادی به. اب نداره، شد تجربه. یه پله باعث میشه بیشتر رشد کنی. ولی خب در کل خوب بود، چالش برانگیز و جالب بودش برام. بسیار خب، مرسی تشریف آوردید. زنده باشی. سلامت و باشین. اون حرفه‌ای بودنه در شما هست که پوینت مهم اونه. بست. موفق سلامت باشید. باشین. مرسی که سلامت تشریف باشید. آوردید و حالا فعلا خداحافظ. خدا. خدا تا یه کار نگهدار. دیگه دوباره یه جای دیگه هم رو ببینید. حتما با افتخار. ممنون از شما. خدا نگهدار. خب به سلامتی بردید. یکم تعریف کنید چی شد، چیکار کردید، با هم صحبتی دارید، چی شد؟ از نظر من این هفته مارکت خیلی اونطوری که دوست داشتم حرکت کرد. با توجه به سیستمی که داشتیم، حالا آموزشایی که تو بنیادی ازتون گرفته بودم، امروز رو تونستم خوب کار کنم. و البته اینم بگم که من یه کمی تعداد معاملاتی که گرفتم بیشتر از اون چیزی بود که سیستم بهم میداد، چون هفته پیشم با همین روال اومده بودم، گفتم که واقعیت شیطنتی بکنم، شاید حالا در واقع ریسکی کردم دیگه. گفتم یا از این طرف یا از اون طرف که خدا رو شکر جواب خوب داد. و همین نسبت به هفته گذشته، امروز مارکت خیلی خوب حرکت کرد. البته من هفته گذشته هم تو خبر CPI، حالا اونم با تکنیک‌های بنیادی باز تشخیص دادم که ریزش خیلی خوب خواهد بود، ولی خب تریگر ورود خوبی به هم نداد. اونجا معاملاتی که گرفتم اوکی بود، رو سود بودم، اما وقتی برگشتیم ساعت 6 رو دوباره گرفتیم، اونجا یه ذره کاری که انجام دادم اونطوری که باید نبود. راضی نبودم، اما خدا رو شکر این هفته اوکی شد دیگه، خوب بود. شما چی؟ برای من هفته پیش توی سشن به خاطر اینکه جهت بازار بیشتر خیلی حرکت شارپی داشت، هفته پیش روز خوبی واسه من نبود حقیقتا. نه موقعیت زیادی بهم داد، نه روز من نبود. امروز خوشبختانه خیلی بهتر بود، هم موقعیت داد ولی خب نتیجه تایمت به تایممون آره. انگار نمیخورد. یکم نتیجه تریدم یکم تایمش بیشتر از اون چیزی که توی برنامه باید میاد تو. و عکسش یه بار نشون دادیم دوباره الان آره، ببینن، عکسش هم همونجا رسید. تو کنم تیپی دوباره برای تو میزد. آره 1-2 1-3 اینا رو فکر کنم زده. حالا تایمش نرسید. آره. اما خب تیم ولی ترید روز همینش خوبی بود جالبه. توی این سشن، روز خوبی بود و یه ذرم همکاری کردیم، یه ذرم. حالا همین سوال بعدیم این بود که اصلا تیم ترید شدنه چه حسی داشت؟ خوب بود، بد بود، کمک کردید، اذیت کردید، همون چجوری بود؟ تیم ترید حقیقتش دیدگاه من اینطوری نیست که بشه مثلا تیمی با دیدگاه مختلف ترید بزنه. من اینطوری خودم قبول ندارم. منم الزاما نمیگم این درسته ها. من بیشتر هدفم اگه بخوام تحلیلی روش بدم اینه که انگار هر کدوم از شما ستاپ یک سیستم بودید. حالا میخوام بگم یعنی منم الزاما منظورم این نیست. خب ولی تجربه متضاد درستیه که یه جا هم دیدگاه ها متفاوت میشه.
تو مثلا سل میگیری، طرف مقابل با همون دیدگاه متفاوت‌تر بای میگیره و یه طوری نتایجش بگیم همپوشانی میکنه. تجربه جالبیه تیم ترید، اونم با دیدگاه مختلف. امروز یه اتفاق اینطوری دقیقاً افتاد. من داشتم یه بای کوچیک میگرفتم، یه اصلاح کوچیکی رو میگرفتم که ایشون به من گفتن دیدگاه من اینجا سله، که من اون یه ذره رو گرفتم که بعدش برگشت دیدگاه ایشون هم درست بود، دیدگاه منم درست بود در واقع. امروز براتون درسی داشت این مدل تیم بودن، حالا چه هفته پیش چه این هفته، درسی داشت، نکته‌ای، چیز جدیدی یاد گرفتید، درون خودتون دیدید یا رقیبتون؟ بیشتر برای من این بود که تکرار شد، همیشه باید آدم کار درست انجام بده. حالا من میتونستم خارج از ستاپم کلی ترید بزنم، دیدگاهی درستی هم داشتم، ولی بازم تصمیم گرفتم که صبر کنم. از نظر من تیمی کار کردن در صورتی که دیدگاه ها یکی باشه، مشترک باشن، سیستم ها یکی باشه، فکر میکنم که خیلی خوب و کمک کننده باشه. ولی اگه به خود من باشه ترجیح میدم تنها ترید کنم. چرا؟ به خاطر اینکه فکر میکنم اینطوری تمرکزم خیلی بالاتره و اینکه یه طورایی تکلیف آدم با خودش مشخصه دیگه. وقتی که چند نفر باشه، حالا 2 نفر یا بیشتر باشه، به نظر من اگر که دیدگاه ها به خصوص با هم دیگه متفاوت باشه، فکر میکنم اختلال ایجاد میشه تو کار خودم. اینو میدونم که این اتفاق میفته. جاهایی هم میتونه کمک کننده باشه، ولی خب درصدش فکر میکنم اونقدی نباشه که ارزنده باشه چند نفر با هم بشینن یه ترید کنن. این اتفاق امروز برای ما افتاد. مثلا یه جاهایی آقای حسینی، مثلا یه جایی رو من یه معامله رو داشتم ست میکردم بگیرم، آقای حسینی به من گفتن که این ریسکیه. من یه لحظه استرس گرفتم، نگرفتمش. استاپ میخورد؟ یه تکون کوچولو به سمت تیپی خورد، برگشت پایین. ولی خب میگم توی همچین شرایطی میتونه یه راهنمایی خوبی هم آدم داشته باشه، ولی در کل وقتی که یه سیستم خوب داری، استراتژی خوب خودت داری، روی اصول داری کار میکنی، نیازی نیست کسی کنارت باشه. به نظر من خودم فکر میکنم با سیستم خودم تنها کار میکنم خیلی قوی تر کار میکنم. امروز روز سیستمتون بود، میخوام ببینم سودایی که گرفتید. امروز قطعا آره روز خوبی بود. منم همینطور بود، عالی بود. شیطنتی کار خارج از سیستمی کردید نکردید؟ عیناً طبق سیستم بود؟ برای هفته پیش گفتم چرا اون موقع شیطنت نکردم، ولی بازم برای هفته پیش آره اگه شیطنت میکردی چی میشد؟ نتیجه بهتری بود برای من اگه شیطنت میکردم، ولی بازم نکردم شیطنت توی هیچ حالت. شما چی؟ من طبق هفته گذشته اومدم. شیطنت هم این بودش که تعداد معاملات بیشتری گرفتم. خب نه، اون یه مدل دیگه است. شما از قبل استراتژی رو برای این برنامه انگار چیدید. داشتم، بله دقیقاً. خب حالا باز به همون پایبند بودید یا همونم؟ نه دیگه بهش پایبند بودم، ولی واقعا توصیه نمی کنمش، به خاطر اینکه احتمال بردش خیلی پایینه. ولی ریواردش بیشتره. ریوارد ممکنه خیلی بیشتر باشه، دقیقاً. احتمال برد پایینی داره دیگه. واقعا البته بازم بگم شما سوداتون رو تو یه معامله نگرفتید، ما نمیتونیم بگیم شانسیه. بله. ولی خب اون مدلی که گرفتید وین ریتش کمتر شده، ریسک ریواردش بیشتر شده. درسته. یعنی اینجوری نبود یه دونه معامله باشه که انگار شانسی گرفتید میشه یا نمیشه. حتی هفته پیش شما نبود. منفی شدید، کاورش کردید، کامبک کردید، اومدید بالا. شانسی نبود، طبق سیستم خودم گرفتم. ولی خب اگه بخوام رو سیستم خودم باشم بیشتر از 2 تا معامله نمیگیرم معمولا. ولی خب امروز تارگت ها رو کنار گذاشتید. بله، امروز تعداد معاملات بیشتری گرفتم و حالا به نفع من شد امروز. ولی خب میگم توصیهش نمی‌کنم واقعا. با هم صحبتی دارید بکنید. من که حقیقتا ایشون دیکتاتورن فکر کنم. توی 1-2 مورد حالا ما هر چی میگیم اینه نظر خودشونه. یعنی قشنگ تیم ترید اگه قرار بود رسما چی باشه اصلا نمیشه کنار هم دیگه. با من نمیشه، با ایشون نمیشه، منعطف نیستم به نظرم. آره ولی ایشون خیلی صبور و با حوصله هستن واقعا. و اینکه البته بجز 1-2 مورد که استرس گرفتم ازت داشت با هم صحبت میکردی، بقیه موارد واقعا آدم خیلی آروم و هر اتفاقی میفته خیلی ریلکسه. این خیلی خوبه. اگر که بخواد
یه همتیمی داشته باشه برای همتیمیش هم خوبه. اگه همتیمیش مثل من نباشه کار خودشو بکنه. بسیار خوب، مرسی که اومدید. مبارکتونم باشه. هرچند که هر 4 نفر برنده اید، همه مثبت بودید، همه درست بود. این مهمتره چون در طول مسیر پولهای بیشتری تولید میکنه تا حالا یه بار جایزه. اما این جایزه هم از طریق کارگزاری WM مارکت به شما داده میشه، تو حسابتون مرسی. ریخته میشه. هر کاری که تشکر دوست داشتید از شما. میتونید باهاش بکنید. تشکر. کارگزاری ویندور. مرسی، امیدوارم موفق باشید. ممنون از تشکر. شما. ممنون از برنامه خوبتون. مرسی عالی از بود. شما و کارگزاری WM مارکت و کلیه کسایی که واقعا اینجا دارم میبینم خیلی زحمت میکشن که برنامه به شکل خیلی خوب پیش بره. همگی خسته نباشید واقعا. ممنون. مرسی. مرسی. تشکر. مرسی از شما. تیم ترید رو داشتیم. نمیدونم چقدر روش عمیق شدید، چقدر بهش فکر کردید. نکته‌ای که وجود داشت، من یه چیز دیگه هم تو ذهنم بود، یعنی فقط بحثم این که 2 نفر کنار هم بشینن ترید بکنن نبود. خانم علیزاده اومد یه چیزی بگیره، آیه فراشیانی گفت نگیر، یا یه معامله‌ای که داشت استاپ می‌خورد و تو سود بستن. یعنی در لحظه من نباید دیگه بیام شک کنم چیکار بکنم چیکار نکنم. یه شک سیستماتیک و غیر سیستماتیک داریم. تو دوئل یه جور بود، تو تیم ترید یه جور بود، توی اون انفرادی فصل اول یه جور بود. باز بهش نگاه کنید. حتما اپیزودهای تحلیلی قبلیمون رو هم ببینید چون من نکته تکراری نگفتم. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم، فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه، رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برنده شیم، کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه